احتمال حضور سینا ولی‌الله در شبکه ایران اینترنشنال یا منوتو. با ما همراه باشید که این خبر رو بررسی کنیم و به جزئیات اون بپردازیم. اما قبل از هر چیز تا یادتون نرفته لطفاً برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتون هم ارسال کنید که بیشتر دیده بشه. اگر هم هنوز عضو کانال نشدید با زدن دکمه سابسکرایب به ما بپیوندید و زنگوله کنارش رو روشن کنید تا از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید. بعد از گذشت چند ماه از تعطیلی برنامه چند شنبه با سینا و سکوت طولانی مدت سینا ولی‌الله مجری این برنامه و خبرهای پی در پی تعطیلی و شروع به کار تعدادی از برنامه‌های شبکه‌های ماهواره‌ای فارسی زبان مثل بازگشت منوتو و افتتاح شبکه حامیان شاهزاده رضا پهلوی و تعطیلی برنامه چند شنبه با سینا و پیوستن بهزاد بلور به منوتو، حالا شایعاتی شنیده میشه از احتمال حضور سینا ولی‌الله در شبکه منوتو. اما با توجه به صحبت‌های اخیر کانال‌های خبری ماهواره‌ای مثل ستلایت لاست نیوز و ماهواره HD، این احتمال پررنگ‌تر شده که سینا ولی‌الله در شبکه ایران اینترنشنال یا منوتو حضور پیدا کنه. اگه کانال ما رو دنبال می‌کردین، چند روز پیش گفتیم که سینا ولی‌الله برای ساخت سری جدید برنامه‌ها در حال استخدام نیروهای جدیده و قراره که به زودی برگرده. این خبر طرفداران سینا رو به این باور رسوند که تعطیلی چند شنبه با سینا موقتیه و شنیده‌های جدید رنگ و بوی واقعیت داره. در گذشته شاهد این بودیم که ایران اینترنشنال به هر قیمتی که شده به استخدام چهره‌های محبوب شبکه‌های تلویزیونی دیگه می‌پرداخت. چهره‌هایی از شبکه‌های منوتو، صدای آمریکا و BBC فارسی و حتی صدا و سیما مثل مزدک میرزایی. در تمام این دوران این چهره‌ها قبل از پیوستن به ایران اینترنشنال مدت زیادی رو سکوت می‌کردن تا کار استخدامشون بدون سنگ اندازی پیش بره و استدیو و کنداکتور پخش برنامه‌ها آماده سازی بشه. سکوت طولانی مدت سینا ولی‌الله از یک طرف و حضورش در لندن از طرف دیگه و همچنین با توجه به کارنامه اون در سالهای گذشته، یعنی حضور در صدا و سیما، PMC، فارسیبان، رادیو جوان و MBC پرشیا، این احتمال وجود داره که این بار شبکه ایران اینترنشنال به دنبال جذب سینا ولی‌الله باشه. سینا ولی‌الله از دوستان نزدیک فرداد فرهزاد، مجری و برنامه‌ساز تلویزیون ایران اینترنشنال و مجری و خبرنگار سابق BBC فارسیه و احتمال اینکه فرداد فرهزاد برای حضور سینا واسطه بشه هم وجود داره. اما حالا با پیوستن بهزاد بلور به شبکه منوتو که در ویدیوی قبل کامل دربارش صحبت کردیم، شایعه شده که ممکنه سینا ولی‌الله هم مثل بهزاد بلور به شبکه منوتو بپیونده. اگه میخوای از جزئیات خبر کاملا موثق پیوستن بهزاد بلور به منوتو که خود شبکه منوتو هم رسما اعلامش کرده با خبر بشی، پیشنهاد میکنم حتما ویدیوی قبلی ما رو ببینی. لینکش رو این بالا و انتهای همین ویدیو براتون میذارم. 22 تیر ماه سینا ولی‌الله با انتشار ویدیویی در کانال یوتیوبش اعلام کرد برای شروع دوباره برنامه در حال استخدام نیروهای جوان جدید با استعداد و خلاق در زمینه طنزنویسی هستیم که به ما بپیوندن و لینک فرم ثبت نام استخدام رو منتشر کرد. دوستان عزیز، برای شروع دوباره برنامه ما در حال استخدام نیروهای جوان جدید و با استعداد و خلاق در زمینه طنز و طنزنویسی هستیم. ظاهرا سینا ولی‌الله قصد داره که گروه جدیدی تشکیل بده و برنامه چند شنبه با سینا رو ادامه بده، چون که انیمیشن ساز این برنامه با سینا ولی‌الله و شبکه MBC پرشیا قطع همکاری کرده. همونطور که میدونید از خرداد ماه پخش برنامه چند شنبه با سینا با اجرای سینا ولی‌الله از شبکه MBC پرشیا به طور ناگهانی متوقف شد و سینا ولی‌الله تا حالا هیچ توضیحی درباره علت تعطیلی این برنامه نداده و فقط با انتشار ویدیوی کوتاهی که این فصل از برنامه ما بعد از 33 قسمت به پایان رسید و ما به زودی دوباره همدیگر رو خواهیم دید اکتفا کرد. این فصل برنامه ما بعد از قسمت 33 به پایان رسید.
اما بعد از حدس و گمانه‌زنی‌های زیاد درباره علت تعطیلی برنامه چند شنبه با سینا مدتی پیش، BBC فارسی در گزارشی اعلام کرد که شبکه MBC پرشیا از پخش برنامه‌ای که سوژه اون شوخی با مرگ ابراهیم رئیسی بوده خودداری کرده. اما سینا ولی‌الله این برنامه رو بدون اجازه شبکه در کانال یوتیوب شخصی خودش منتشر کرد که همین اقدام سینا باعث شد که این فصل از برنامه چند شنبه با سینا با وجود اینکه بیشتر از 2 ماه دیگه از ادامه اون باقی مونده بود به پایان برسه. در ادامه گزارشگر BBC فارسی گفت شبکه MBC پرشیا و سینا ولی‌الله به درخواست شبکه BBC فارسی برای توضیح درباره توقف پخش این برنامه پاسخ ندادند و گفت ابراهیم رئیسی بارها هدف طنز انتقادی سینا ولی‌الله قرار گرفته بود. اما هیچ وقت سینا سر شوخی رو با رهبر ایران باز نکرده، چون این موضوع از خط قرمزهای MBC پرشیاست. این شبکه اجازه شوخی با سران کشورهای منطقه رو نمیده، چه رهبر ایران باشه، چه سلطان عمان یا بن سلمان عربستان. MBC اجازه شوخی با سران کشورهای منطقه را نمیدهد، چه خامنه‌ای باشد، چه سلطان عمان یا بن سلمان عربستان. بعد از ادعای شبکه BBC فارسی، وحید نیکگو انیمیشن ساز چند شنبه با سینا هم در شبکه اجتماعی ایکس مدعی شد که برنامه چند شنبه با سینا تا روز 40 آیت الله رئیسی از شبکه MBC پرشیا پخش نمیشه. الان دارن بررسی میکنن که ببینن چجوری این افتضاح رو جمع کنن. در ادامه گفت به دلیل عدم صداقت سینا و شبکه MBC با مخاطبانش چیز میذارو دیگه برای این گروه کار نمی کنم و دعوتتون میکنم به دیدن عکس‌العمل سینا در مقابل تعطیل شدن برنامه بعد از 40 آیت الله رئیسی. چیزمیزا انیمیشن کوتاه با انتقاد به مواضع دولت ایران بود که قبل از پخش مصاحبه پخش میشد. کارگردان این انیمیشن وحید نیکگو و سینا ولی‌الله دوبلور شخصیت‌های این انیمیشن بود. شبکه MBC پرشیا بعد از حذف برنامه چند شنبه با سینا، برنامه شب ترانه با بیژن مرتضوی رو جایگزین برنامه سینا ولی‌الله کرد که باعث کاهش چشمگیر مخاطبان این شبکه شد. لینک ویدیوشو این بالا براتون میذارم، حتما ببینید. سینا ولی‌الله از سال 92 برای اولین بار در شبکه ماهواره‌ای فارسیوان تولید و پخش این برنامه رو شروع کرد. اما با تعطیلی این شبکه در سال 95 برنامه چند شنبه با سینا رو با کمی تغییرات به رادیو جوان منتقل کرد و بعد از گذشت 2 سال در سال 97 برای دومین بار برنامه خودش رو تعطیل کرد و بعد به استخدام شبکه MBC پرشیا در اومد. برنامه چند شنبه با سینا از بهمن ماه سال 97 در این شبکه پخش هفتگی خودش رو از سر گرفت. این برنامه قبلا بارها با تعطیلی‌های موقتی در این شبکه مواجه شده بود، اما تعطیلی اخیر اون در شبکه MBC پرشیا سر و صدای زیادی به پا کرد. به ویژه اینکه سینا ولی‌الله آخرین قسمت برنامه‌شو در بستر اینترنت و کانال یوتیوب خودش منتشر کرد و از اون تاریخ به بعد محتوای جدیدی با عنوان چند شنبه با سینا تولید نکرد.